معمولا همیشه یک جنگ درونی داخل ذهن افراد اتفاق میفته که آیا من جذاب هستم یا جذاب نیستم. خب شما معمولا جذابتر از اون چیزی هستید که فکر میکنید. حالا توی این ویدیو 5 تا نشونه بهتون میگیم که اگر اینا رو دیدین شما جذاب هستید. 1. مردم غالبا متوجه ورود شما میشن. اگر به یک مهمونی رفتید و دیدید که دیگران به شما نگاه میکنن، به این معنیه که مردم دست کم متوجه حضور شما میشن و مهم نیست که کسی برای شروع یک گفتگو به سراغ شما بیاد یا نه. 2. معمولا تمایل دارید لبخند بزنید. خلق و خوی مثبت به خودی خود جذابه و اگه دوست دارید لبخند بزنید و قادرین از لحظه لذت ببرین، مطمئن باشید که جنس مخالف واقعا به شما علاقه‌مند. 3. خودتونی. شما هیچ تلاشی برای شبیه شدن به دیگران ندارید و از ظاهری که اکنون دارین خوشتون میاد. متمایز بودن شما توجه زیادی رو به خودش جلب میکنه و به دیگران این امکان رو میده که بدونن شما از زندگی و از خودتون چی میخواید. 4. زود حوصله‌تون سر میره. اگه اتفاقی افتاد که مسیر معمول زندگی شما رو متوقف کرد، مثل یک بیماری، یه سفر کاری یا یه چیز دیگه، احساس میکنید زمان به کندی میگذره. شما به برقراری ارتباط با افراد زیاد، قرار ملاقات و دیدن دوستاتون عادت دارید و حتی اگر از تنهایی لذت میبرید، انزوای اجباری شما رو آزار میده. 5. مردم برای شما پیام میفرستند یا با شما تماس میگیرند. حتی اگر در یک رابطه هستید یا همسر دارید، ممکنه علیرغم موقعیت خود از افراد توی شبکه‌های اجتماعی پیام دریافت کنید. البته که باید این پیام ها رو نادیده بگیرید.